عرض درود و ادب دارم خدمت همه شما دوستان و همراهان عزیز. امیدوارم هر جا با هستید خوب و خوش و سلامت باشید. اینجا اخبار خاموش، من فرهاد متقی هستم. اگر دفعه اولی که به این کانال تشریف آوردید مطمئن باشید جای بدی نیامدید. سخنرانی بسیار جالب، مصاحبه فوق‌العاده پرزیدنت ترامپ در شبکه فاکس نیوز با تاکر کارلسون رو داشتیم. برای شما به صورت همزمان دوبله کردم. حالا هم کمک به تقویت زبان انگلیسی میکنه، هم سریعتر میتونستم بهتون برسونم. فقط یه توضیح بدم، این مصاحبه احتمال داره در 3 یا 4 بخش پخش بشه، به خاطر اینکه خیلی فایل طولانی میشد، میدونم از حوصله‌تونم خارج بود. این بخش اولش رو دارم برای شما قرار میدم. اگر دوست دارید بخش‌های دیگر رو هم در جریانش قرار بگیرید و ببینید، لطف کنید در کانال سابسکرایب کنید، دکمه قرمز روی ویدیو یا زیر ویدیو رو بزنید و بعد اون زنگوله و گزینه اول رو بزنید که بخش بعدیش هم که اومد بتونید در جریان قرار بگیرید و ببینید. اگر از این حالا برنامه راضی بودید ممنون میشم اگر لایک بزنید و در فضای مجازی به اشتراک بگذارید. اگر هم که جیمیل آدرس ندارید و نمیتونید سابسکرایب کنید، پیشنهاد میکنم آدرس کانال تلگرامی که پایین هستش که اسمش میوتد نیوز سر هم هستش، اگر در این کانال تلگرام خودتون رو اد بکنید، لینک ها رو اونجا من قرار میدم و میتونید اونجا هم مراجعه بکنید و قسمت های باقی رو ببینید. ما فکر کنم اخبار خاموش تنها کانالیه که اخبار آمریکا رو به صورت حرفه‌ای پوشش میده. کار خودش هم از تقریبا نوامبر 2020 شروع کرده. اگر علاقه دارید که در جریان اخبار آمریکا اون بخش مهم بین المللیش قرار بگیرید، ریز چرت و پرتاش معمولا نمیریم. سعی کنید که این کانال رو به خاطر داشته باشید و یه جوری راه ارتباطی خودتون رو با این کانال فراهم کنید، یا سابسکرایب یا تلگرام یا توییتر یا فیسبوک، هر جوری که راحت هستید. اما بریم سراغ این سخنرانی. بازم تاکید میکنم 3 یا 4 بخش میشه، این بخش اولشه. اگر که دیدید و راضی بودید میریم بخش دوم. اون میزان استقبالی که از این فایل ها میشه برای ما مشخص میکنه که تا چقدر جلوتر میتونیم پیش بریم. بریم ما هم ببینیم. Good evening and welcome to Tucker Carlson tonight. خب میگه عصرتون بخیر رو برنامه تاکر کارلسون خوش اومدید. Rare venture outside the studio for us. We're coming to you from a wet and windy Palm Beach, Florida, right outside across the water actually. میگه اتفاق خیلی نادری برای ما که از استودیو زدیم بیرون و اومدیم در هوای بادی و مرطوب پالم بیچ در فلوریدا، دقیقاً بیرون آب وایسادیم اینجا. From Mar-a-Lago. We spent the day there talking to former President Donald Trump. که یه روز اینجا بودیم تا بتونیم با رئیس جمهور سابق دونالد ترامپ وقت بگذرونیم و سوالامون رو بپرسیم. It was his first interview since he was arraigned in a Manhattan criminal court exactly 1 week ago. The Republican frontrunner for president arrested by a Democratic prosecutor on political grounds. Nothing like that has ever happened and we wanted to hear. ماشاءالله آب دهنم قورت نمیده. میگه بله اولین مصاحبه رئیس جمهور سابق دونالد ترامپ هستش بعد از اینکه در هفته گذشته احضار شد به دادگاه جنایی در منهتن و اشاره میکنه به اینکه دادستان منهتن احضارش کرده بود اونجا، اتفاقی که تا حالا در تاریخ نیفتاده بوده. اینجا شما طرف میگه کسی که پیشتاز جمهوری خواهان هستش برای ریاست جمهوری در انتخابات بعدی توسط دادستان احضار شده بود و اونجا بنا به دلایلی که تا حالا برای هیچ کسی اتفاق نیفتاده و اینجا هستیم تا از کسی که خودش این تجربه رو اونجا داشته سوال بپرسیم. میگه بحث ما مصاحبهمون مسیر خیلی زیادی رفت، خیلی زیاد در مورد سیاست خارجی صحبت کردیم. An amazing, really an amazing conversation. Here's how it began. میگه واقعا مکالمه بسیار بسیار خوبی بود. مکالمه اینجوری آغاز شد. Mr. President, thank you for having us. Thank you. خیلی ممنونم آقای رئیس جمهور که ما رو قبول کردید. میگه من از شما متشکرم. Last week you were in New York for this arraignment. The world watched it. هفته قبل شما در نیویورک بودید، دنیا خود نظاره کرد اتفاقات رو. Not given an interview since. شما از اون موقع هیچ مصاحبه انجام ندادید. You were there I think 57 minutes. Tell us from your perspective what that was like. میگه تا اونجا که من یادم شما 57 دقیقه اونجا بودید، لطف کنید در مورد اون تجربه‌ای که اونجا داشتید، اتفاقاتی که اونجا افتاد از نقطه نظر خودتون صحبت کنید. Well, it was a horrible thing because I did nothing wrong. یا اول از که چیز اتفاق خیلی وحشتناکی بود به خاطر که من هیچ کار اشتباهی انجام نداده بودم. Absolutely nothing wrong. You look at even the pundits and the legal analysis, Greg Jarrett.
میگه مطلقاً هیچ کار اشتباهی انجام نداده بودم. شما نگاه کنید به کسایی که حالا مشاوره حقوقی میدن، کسایی که تو بحث حقوق خبرن مثل گرگ جرت و غیره که آنالیز میکنن. All of these really talented people, they're saying he didn't do anything wrong. میگه اینا که آدمای بسیار با استعدادی هستن، همشون هم میگفتن که تو هیچ کار اشتباهی انجام ندادی. So that's number one. Number two, خب این بحث اول بود. شماره 2 یا نکته دوم این که they were incredible. When I went to the courthouse, which is also a prison in a sense, میگه اتفاقی بود که مردم اونجا فوق‌العاده بودن. اینم بگم که اونجا در حقیقت مثل زندان میمونه. they signed me in. And I'll tell you, people were crying, people that worked there. میگه وقتی من رو اطلاعاتم اونجا وارد کردن، مردم دیدم که اونجا داشتن گریه میکردن، کسایی که اونجا کار میکردن. Professionally work there that have no problems putting in murderers and they see everybody. میگه آدمایی که حرفشون شغلشون ایجاب میکرد که اونجا کار کنن و هیچ مشکلی نداشتن با اینکه قاتلان و جنایتکاران رو به زندان بندازن. It's tough place. جایی که واقعا جای خفنیه. And they were crying. They were actually crying. They said, I'm sorry. They'd say 2024, sir, 2024. میگه اونا گریه میکردن واقعا و میگفتن با گریه میگفتن که ما خیلی متاسفیم. بعد میگفتن که 2024 منظورشونه که 2024 جبران میشه. And tears are pouring down their eyes. I've never seen anything like the whole... میگه اشکاشون هم اینجوری میاد پایین. من هیچ چیزی تا حالا اینجوری ندیده بودم. Those people are phenomenal. Those are your police. یه آدمای فوق‌العاده‌ای بودن، کسایی بودن که پلیس بودن. Yep. Those are the people that work at the courthouse. یا آدمایی بودن که اونجا توی دادگاه مشغول به کار بودن، یعنی کارمند دادگاه بودن. They're unbelievable people. آدمای واقعا غیر قابل باوری بودن، یعنی فوق‌العاده بودن. Many of them were in tears or close to it. خیلی‌هاشون یا داشتن گریه می‌کردن یا نزدیک گریه کردن بودن، یعنی با بغض بودن. Many apologists were sorry, sir. We're sorry. خیلی‌ها داشتن همش عذرخواهی می‌کردن، ما متاسفیم آقا، ما متاسفیم. They had to have me do certain things. They said, sir, میگه خب اونا باید به من میگفتن کارهای مشخصی انجام بدم، مثلا مثلا انگشت‌نگاری و کارهای دیگه است. I can't believe I have to ask you. I can't even believe that I have to ask you to do it. میگه طرف میگفتش که من باورم نمیشه، واقعا باورم نمیشه که از شما باید بخوام که مثلا این کارا رو انجام بدید. You could see. So in one sense it was beautiful. میگه خب از یه طرف واقعا اتفاق زیبایی بود. Because they get it. مثلا که اونا درک میکردن چه اتفاقی افتاده. In another sense, you know, it's nasty. I went to the Wharton School of Finance. They didn't teach me about that. میگه از طرف دیگه واقعا اتفاق وحشتناکی بود. من به مدرسه مالی وارتون رفتم. اونجا به ما در مورد این چیزا هیچ یاد نداده بودن. That wasn't like in the cards. No, that wasn't. تا که میگه آره بخش احضار شدن و اینا به دادگاه رو یاد نداده بودن. That wasn't. We didn't have a class on arraignment. یا اونجا واقعا ما کلاس احضار شدن تا حالا نداشتیم، ترمی اینجوری واحدی رو پاس نکرده بودیم. And you know, it was a sad day in many ways, and in many ways it was a beautiful day. در مورد در خیلی جا واقعا روز غم انگیزی بود، در یه سری موارد هم واقعا روز قشنگی بود. Because the people understand. I didn't know this was happening, but چون واقعا مردم میفهمن. من نمیدونستم که همچه اتفاقی داره میفته، اما the poll numbers have gone through the roof. اعداد نظرسنجی واقعا خیلی رفته بالا، به سقف رسیده. The people get it, and the other ones are hoaxes also. You know, the box hoax. Look at Biden; he's got 1,850 boxes, and you know. میگم همچنین دروغای مسخره‌ای که میگن و این اعداد ارقامایی که در میارن و بعد میگه که گفتن که تعداد باکس های بایدن به 1850 رسیده که واقعا نمیدونم داره در مورد چی صحبت میکنه، داره استعاره حرف میزنه. That's a hoax, and then the one in Atlanta where I had a perfect phone call. This is all weaponization. They're weaponizing our. میگه این چیزایی که اطلاعات دروغی که دارن از طرف کمپین بایدن میدن کاملا مشخصه.
بعدم باز به یه اتفاق دیگه ای داره اشاره میکنه، میگه مثل اون اتفاق آتلانتا که یه تماس فوق‌العاده، یه تماس درست حسابی. آتلانتا منظورش متوجه شدم چیه داره میگه. بحث آتلانتا تماسی که پرزیدنت ترامپ گرفته بودش با رافنسبرگر در جورجیا و بهش گفته بودش که آقا این رأی‌ها رو دیگه بشمون، مطمئنم که اشتباه کردی و غیره. گفته بودن اون تماس تحت فشار قرار دادن بودن. اون داره میگه اون تماس معمولی و فوق‌العاده بودش، یعنی بهش تهمت زدن. میگه دارن مسلح میکنن، میگه دارن سیستم قضایی مسلح میکنن. Justice system, Tucker, and they think if they go and give you a subpoena, you know. و فکر میکنن خیلی راحت میتونن بیان به تو احضاریه بدن. I guess I'm very well known and people understand it and they get it and maybe. من فکر میکنم من کاملا شناخته شدم، مردم میفهمن و درک میکنن. I have a bigger platform so I can explain it. و میدونن که من یه پلتفرم بزرگ خودم دارم، میتونم برم اونجا همه چی توضیح بدم. But if you're somebody, a Republican, let's say, running for office and you get a subpoena. یعنی میدونی اگه یه کسی دیگه باشه، یه جمهوری‌خواه دیگه باشه که بخواد برای ریاست جمهوری اقدام بکنه دستش احضاریه بدن، You might as well resign because you're not going to be able to survive it. میگه قطعا اگر شما باشید برید استعفا میدید، یعنی بی خیال کاندیداتوری میشید، چون میدونی که احتمال زیاد زنده نمیمونین تهش. And the voters aren't going to handle it. The voters aren't going to take it. حتی رای دهنده هم نمیتونن یه همچین چیزی رو هندل کنن، اونا هم نمیتونن یه همچین فشاری رو تحمل کنن. What they're doing is weaponizing the system and there's never been anything like it. And it's all this. میگه کاری که دارن میکنن مسلح سازی قوه قضاییه است. حالا همچین چیزی رو به این شکل به هیچ عنوان نداشتیم. Information. You see, the other. و همچنین این اطلاعات غلطی که دارن پخش میکنن. Day, Afghanistan. One of the worst things I've ever seen. I think the most embarrassing moment that this country's ever had, frankly. یه اطلاعات غلط پخش میکنن، مثلا مسئله افغانستان که من فکر میکنم واقعا یکی از بدترین اتفاقاتی بودش که تا حالا دیده بودم. من فکر میکنم که بسیار لحظات خجالت آوری بود. میگه اتفاقات خجالت آوری که این کشور تا حالا به خودش داشته بود. واقع بینانه باید بگم که این حالتی که ما از افغانستان خارج شدیم یه حالتی بود که انگار داشتیم فرار میکردیم. واقعا تمسخرآمیز بود و میگه من اوضاع را خیلی خوب و سفت و همچین درست حسابی جمع جور کرده بودم. میگه من با رهبرشون عبدال صحبت کرده بودم، بهش گفتم عبدال، این با لهجه آمولی هم داره میگه، منظور این عبدال الان این عبدالغنیه داره میگه. بهش گفتم که اگه دست با خطا کنی بد جور میخوری. میگه طرف همچین کوپ کرده بود و میگفت چرا عکس خونه منو واسه من فرستادی؟ گهش گفتم که عبدال اونو باید دیگه خودت حدس بزنی در بیاری چرا. ولی اینو بدونید که ما حتی در طول 18 ماه حتی یک کشته در افغانستان ندادیم. اون میدونست قضیه چیه، حتی یک نفر کشته ندادیم. We got out like we were surrendering, like taking the military out first. میگه بعد ما یه جوری از اونجا خارج شدیم، انگار ما رو محاصره کرده بودن، انگار تسلیم شده بودیم. میگه اول نظامی‌ها رو خارج کردیم. Leaving $85 billion worth of equipment behind. 85 میلیارد دلار اسلحه رو پشت سرمون جا گذاشتیم. Giving up Bagram, I was going to keep Bagram. I was getting out, but میگه و فرودگاه بگرام رو پس دادیم. فرودگاه بزرگ بگرام. Not for Afghanistan. یه موقع که من میخواستم خارج بشم به خاطر افغانستان نبود که میخواستم خارج بشم. It's 1 hour away from where China makes its nuclear weapons. بگرامو داره میگه نمیخواستم بگرامو تحویل بدم به خاطر اینکه کلا 1 ساعت تا اون سایت‌های هسته‌ای به سایت‌های تسلیحاتی هسته‌ای چین فاصله داره بگرام. It's one of the biggest air force bases in the world. I think.
یکی از بزرگترین پایگاه‌های هوایی دنیاست. The biggest. فکر کنم بزرگترین باشه حتی. With runways that go 10,000 feet. I was keeping that. میگه با یه شعاع 10,000 پایی اطرافش. Because of China, not because of Afghanistan. Right. میگه نمیخواستم اونو تحویل بدم، نه به خاطر افغانستان بلکه به خاطر چین. And they left everything. They left in the dark of night. They left the lights on. They left the dogs, by the way. You know, the people They say left the about the dogs. میگه که اونها شبونه از اونجا رفتن، در تاریکی شب فرار کردن، اونا چراغا رو روشن گذاشتن، حتی سگا رو پشت سرشون جا گذاشتن که تاکر کارسون میگه سگا رو هم جا گذاشتن. حالا فکر کنم ما بیشتر از تاکر کارسون میدونیم چه اتفاقی افتاده اونجا. They left the dogs. Everyone, you know, the dog lovers, and you got a lot of them. میگه میدونید خیلی از سگا رو جا گذاشتن. اون کسایی که به حال تعلق خاطر به سگا زیاد دارن در مورد مسئله خیلی اعتراض کرده بودن. I love dogs. You love dogs. میگه میدونی من خودم عاشق سگ هستم، تو هم خودت سگ خیلی دوست داری. But they left the dogs. People said, "What?" One of the first questions I got, "What did they do with the dogs?" میگه مردم خیلی براشون مهم بود. یکی از اولین سوالایی که از من پرسیدن میگفتن که آقا اینا با سگا چیکار کردن. Mostly German shepherds. بیشترین سگا هم جرمن شپرد بودن. They left them. What they did, the way they got out, was so horrible. Okay. میگه اونا سگا رو پشت سر جا گذاشتن. اون حالتی که اومدن بیرون، حالتی که اونجا فرار کردن واقعا وحشتناک بود. Everybody knows that was their plan. That had nothing to do with me. I was getting میگه این برنامه نقشه اونا بود، هیچ ربطی به من نداشت. میگه الان همه کاسه کوزا رو سر ترامپ میشکنن دیگه، این که اصلا به ترامپ ربطی نداشته. out too. We would have gotten out with strength and dignity. میگه پلنی که من داشتم این که ما با قدرت و با وقار و با حالا شرافت و غیره از اونجا خارج بشیم. And what happened? They got out. And the other day I hear, میگه چی شد؟ اونجا زدن بیرون. بعد شنیدم که میگن yeah, it was Trump's fault. Oh, that's right. It was Trump. میگه بعدم میشنم که میگفتن آره تقصیر ترامپه. باشه تقصیر ترامپه. I was gone for a long. I would have been out faster than them. We would have had all the equipment. We would have had the American citizens. میگه من مدت ها بود که دیگه حالا دیگه رئیس جمهور نبودم، ولی اگر من بودم خیلی سریعتر از اونها خارج می‌شدم، ولی اول تجهیزات رو خارج می‌کردم و تمام شهروندان آمریکایی از اونجا خارج می‌کردم. We left hostages. We left Americans behind. میگه ما اونجا گروگان جا گذاشتیم، ما اونجا آمریکایی‌ها رو پشت سر گذاشتیم، تنها گذاشتیم. I think many more than you think. فکر کنم خیلی بیشتر از اون که تو فکر می‌کنی. And we had 13 soldiers killed. و 13 سرباز هم اونجا متاسفانه کشته شدن. And nobody ever mentions the fact that we had many maimed so badly. No arms, no legs. Their face was obliterated. هیچکی به موضوع اشاره نمیکنه که ما اونجا معلول و جانباز هم زیاد دادیم. تعداد آدمای زیادی دچار حادثه شدن، آدمایی که دستشون و پاشون از دست دادن، آدمایی که صورتاشون آسیب شدید دیده بود. این دقیقاً همینجوری بایدن از اونجا زد بیرون. This is the way this guy got out. We would have gotten out with dignity and strength. We were going to. میگه ما برنامه این بودش که با شرافت و با وقار از اونجا خارج بشیم. برنامه ما اینجوری می‌خواستیم خارج شیم. But I was taking 100% of. I said, I want every nail. I want every screw. میگه من می‌خواستم که 100% تجهیزات رو برگردونم. من گفته بودم که حتی هر میخ و هر پیشگوشتی که اونجا هست، هر چیزی که اونجا هست باید برگرده. Want the tents? They said, sir, the tents are very hard to take out. I said, میگه گفته بودم حتی چادرها رو باید برگردونی. گفته بودم آقا این چادرها خیلی سخته جابجاییشون. I want the tents. I want the tanks. I want the planes. I want گفته بودم چادرها رو میخوام، تانک‌ها رو میخوام، هواپیماها رو میخوام. everything. گفته بودم همه چیزو میخوام. And a couple of them fought me on it. جالب بود که حالا یه سرشون هم سر این داستان با من سعی کردن مقابلم بکنن. Like Millie, he said, sir, I think it's cheaper to leave the equipment behind. میگه مثل جنرال میلی که حالا ترامپ هم خیلی دل خونی ازش داره، حقم داره. میگه میلی با هم بحث می‌کرد، میگه بعضی از چیزا رو قربان بهتره که پشت جا بذاریم، ارزان‌تره تا اینکه بخوام بیاریم. I said, let me ask you, we have a plane that cost $100 million. It's sitting there. All it needs is a tank of gas, right? میگهش گفتم بذار یه سوال ازت بپرسم. ما یه هواپیما داریم که
حالا 100 میلیون دلار، صدها میلیون دلار میارزه. تنها چیزی که لازم داره اینه که بهش بنزین بزنی بهش، یعنی باکشو پر کنی با بنزین. Give me a little jet fuel. We'll fly it to Pakistan or any place else, or we'll fly it directly home. میگه گفتم بابا یه جت کوچولو بده، با همون تجهیزات اونجا پرواز میکنیم میریم پاکستان، یا اصلا اونجا پرواز میکنیم مستقیم میام خونه، میام آمریکا. You say it's cheaper to leave $100 million plane. Sir, I think overall it's cheaper. میگه گفتم وقت به من میگی که اینکه ما 100 میلیون دلار رو پشت سر بذاریم به صرفه تره، یا اگرش گفتش که قربان من فکر میکنم که کلا همه جای دنیا این چیز ارزون تره. These are idiots we're dealing with. این مش احمق و ابله بودن که ما باشون سر کار داشتیم. They left $85 billion worth of equipment. اونا 85 بیلیون یا همون میلیارد دلار رو پشت سر جا گذاشتن. They left our American citizens behind. اونا شهروندای آمریکایی ما رو پشت سر جا گذاشتن. And they moved the military out first. No, you move the military out last. بعد اول از همه اومدن ارتش رو تخلیه کردن، بعد ارتش رو بذاری آخر خالی کنی. I did a little skit with a 5-year-old kid. I said, let me ask you, here's the situation. I explained the situation. I said, میگه با یه بچه 5 ساله داشتن صحبت میکردم، بهش شرایط و موقعیت رو توضیح دادم، گفتم که این وضعیت اینجوریه. would you take the military out first or would you take it out last? یه ازش پرسیدم حالا اگه شرایط اینجوری باشه تو اول ارتش رو خارج میکنی یا ارتش رو میذاری آخر خارج میکنی؟ I take it out last. بچه گفته من آخر خارج میکنم. 5-year-old. But بچه 5 ساله. they took the military out first and they were afraid of our military. When I was there, they were afraid. میگه بعد ارتش رو گشتن آخر خارج کردن. اونا از ارتش ما خیلی میترسیدن. وقتی من اونجا بودم اینو متوجه شدم که از ارتش آمریکا خیلی میترسن. We didn't have one soldier killed ما حتی یه دونه سرباز رو نذاشتیم کشته بشه. in 18 months. Not one soldier was killed in میگه تو 18 ماه آخر حتی یه دونه سرباز آمریکایی کشته نشد. 18 months. And then we got out like we surrendered. I think it was the میگه بعدش یه جوری خارج شدیم انگار که ما تسلیم شدیم. single most embarrassing day in the history of our country. من فکر میکنم این خجالت آورترین روز در تاریخ کشور ما بوده. It was totally their fault. They didn't go by anything because میگه 100% مقصر این داستان خود اونا بودن، نمیتونن به چیز دیگه ربطش بدن. we had a system of getting out. میگه ما برای بیرون اومدن یه سیستم تعبیه کرده بودیم. But if the Taliban, in particular the Taliban, because that's where the action was, right? When I called Abdul. میگه یه بحثی هم در مورد این بودش که اگه واقعا طالبان بخواد بیاد داخل، که میگه اونجا دقیقا جایی بودش که باید اقدام درست انجام میشد. وقتی من با عبدول تماس گرفتم The press went crazy. The fake news went crazy. میگه مطبوعات قاطی کرده بودن، تمام فیک نیوزا دیوونه شده بودن. Why did he call an enemy? میگفتن چرا اون باید به دشمن زنگ بزنه. I said, well, it's Jesse James. I used to ask him, why did he rob banks? He said, that's where the money is. میگه برگشتم گفتم که جسی جیمز، یه بار پرسیدم گفتم به نظرتون چرا جسی جیمز میرفت بانک‌ها رو میزد؟ وقتی ازش پرسیدم گفت واسه اینکه پول تو بانکه. Why did I call the head of the Taliban? Because that's where the killing was. میگه از من پرسیدن چرا به رئیس طالبان زنگ زدی؟ واسه اینکه اون رهبر آدمکشا بود. And he's there now, Abdul. I'm sure he likes me. Call me Your Excellency. I don't know if he called. میگه و میدونم که الان عبدال اونجاست، مطمئنم که اون منو خیلی دوست داره. به من میگفتش که آدم فوق‌العاده‌ای هستی. Calls Biden Your Excellency. Probably. I mean. میگه بعید میدونم که بایدن همچین صفتی بگه و بهش بگه فوق‌العاده. میگه البته حدس می‌زنم اینجوری باشه. You know, they're one of the largest arms dealers now in the world. They're selling the $85 billion worth of it because they only need 5% of it. Of course. میگه میدونن الان یکی از بزرگترین دلالای اسلحه تو دنیا هستن. اونا دارن 85 میلیارد دلار اسلحه رو میفروشن، فقط 5% رو لازم دارن بردارن. They're selling the equipment. They're one of the largest, I think, second arms dealers. Brand new helicopters. میگه اونا
تقریبا که از بزرگترین دلایل اسلحه هستن. من فکر کنم دومین هلیکوپتر تولید شده جدید دنیا رو اون الان در اختیار دارن و brand new airplanes, هواپیمایی تازه تولید شده brand new tanks. Unbelievable. و همچنین تانک های تازه تولید شده، منظوری که حالا جدیدترین تکنولوژی دارن. میگه واقعا باور نکردنیه. What we left behind. میگه باور نکردنی این چیزا که ما پشت سر رها کردیم و We اومدیم. ran, and there was no reason to. میگه ما اونجا فرار کردیم. بعد مثلا که اصلا نیازی به این کار نبود، دلیلی نداشت فرار کنیم. I had them. I could have stayed there for 5 years. میگه من اونا رو اونجا نگه داشته بودم تو همون موقعیت و میتونست تا 5 سال دیگه هم اونجا بمونیم. منظوری که هم تجهیزات و هم طالبان و اینا رو به حالت منفعل در آورده بود دیگه. If I wanted to, I wanted out. 21 years was enough. میگه من تصمیم داشتم که خارج شم، به خاطر اینکه 21 سال دیگه کافی بود. I wanted out. We shouldn't have been there in the first place. میگه اصلا همون روز اول رفتن به اونجا اقدام اشتباهی بود. همون اول ما نباید میرفتیم اونجا. But when I see what happens, when I see the level of stupidity and میگه ولی وقتی میبینم چه اتفاقی افتاده و وقتی اون درجه حماقت و بلاهت رو میبینم because of that, it's all a big web. و وقتی به خاطر اون نگاه میکنم یه تارهای بزرگی رو میبینم که هم تنیده شده. Because of that, I think Putin, who would have never gone into Ukraine, میگه و من فکر میکنم به خاطر اون مسئله اگر اون اتفاق نبود هیچ موقع پوتین به اوکراین حمله نمیکرد. when I was there, would have never. I talked to him about it often. میگه وقتی من اونجا بودم در موردش با پوتین صحبت کردم. Would have never ever done that. When he saw that I wasn't there and he saw these fools, these stupid people. باهاش صحبت کرده بودم و گفته بودم که به هیچ عنوان این کارو نکنه. میگه ولی وقتی دیدش که من رئیس جمهور نیستم و نگاه کرد که این احمقا چجوری این آدمای ابله دارن کار میکنن. And think of that, the way they left Afghanistan and nobody was fired. و نگاه کردید اینا با این وضعیت افغانستان رو ترک کردن، هیچ کسی هم از سر کارش اخراج نشد. I fired a lot of people because if they didn't do a good job, I'd fire them. I'd put somebody else. من آدم خیلی زیادی رو اخراج کردم به خاطر اینکه سر کارشون خوب نبودن، کارشون درست بلد نبودن، مثلا تو بحث داروسازی. You talked to Putin about Ukraine. What did you say to him? میگه شما در مورد اوکراین با پوتین صحبت کردید، چی بهش گفته بودید؟ I could see that he loved it. میگه من میتونستم ببینم که خیلی دوست داشت این کار رو انجام بده. And I said, He loved Ukraine. he considers it. میگه اصلاح میکنم، میگه میتونستم ببینم که خیلی به اوکراین علاقه داشت. بعد تا که میپرسه که واقعا به اوکراین علاقه داشت، to be a part of Russia. میگه اون در نظر داشتش که اوکراین رو بخشی از روسیه تبدیل کنه. Yeah. I said, not when I'm president. We had a میگه بهش گفتم هم چیزی به هیچ عنوان امکان پذیر نیست. very میگه رابطه خیلی خوبی داشتیم. good relationship. He was, I mean, look, I was the worst thing that ever happened to him. میگه من بگم من بدترین اتفاقی بودم که تا حالا برای پوتین اتفاق افتاده بود. I closed up his pipeline. من لوله هاشو بستم، یاد وازکتومی افتادم. میگه من لوله های نفتشو دادم ببندن. You never heard the words Nord Stream 2 until I came along. Nord Stream 2 is their pipeline. میگه شما تا حالا اسم نورد استریم 2 رو نشنیده بودید. نورد استریم 2 اسم اون لوله های نفتی بوده. وقتی من اومدم تازه اسمش شنیده شد. And I had a great relationship with him. و من رابطه بسیار خوبی باهاش داشتم. But it was very tough because they had a fake Russia investigation. ولی خیلی سخت بود به خاطر که اونا یه تحقیقات جعلی رو به نام تحقیقات روسیه آغاز کردن. اشاره میکنه به اینکه ترامپ رو می‌خواستن به عنوان جاسوس روسیه معرفی کنن. And I told him and he told me. He said it's very hard for us to deal, don't you think? I said very hard. میگه اون خودش هم گفت برام خیلی سخته که با شما معامله کنیم. من فکر می‌کنم که خیلی سخت باشه. Because we have a fake investigation that turned out to be a fake. For 2 years it went on.
میگه میدونید که یه تحقیقات فیکی رو داشتیم که این تحقیقات فیک 2 سال تمام طول کشید. And we could have done very well with Russia. They have great minerals, they have great things that we want. ما میتونستیم با روسیه خیلی مسیر بهتری بریم چون اونا معدن‌های خیلی خوبی دارن و میتونستیم چیزایی دارن که ما احتیاج داریم، میتونستیم بهتر با هم دیگه باشیم. We could have, and they need the money and they need other things. خب اونا هم به پول احتیاج دارن، به چیزای دیگه احتیاج دارن. But that interfered. That was a terrible thing. That was actually a treasonous thing to do. میگه اما اونا اومدن مداخله کردن تو داستان، در حقیقت یکی از خیانت‌آمیزترین کارهایی بودش که انجام دادن. Those people should have been arrested. They made it up. اون آدم‌ها دستگیر می‌شدن، اونا بعد یه چیز خودشون درست کرده بودن، داشتن به خورد مردم میدادن. They made up a problem with Russia that didn't exist. Now اونا اومدن یه مشکلی با روسیه ساختن که اصلا وجود خارجی نداشت. they've all admitted it didn't exist. It was just on to the next one. میگه اون خودشون بعدن اعتراف کردن که همچین چیزی وجود نداشت، ولی خب بعد دیگه رفتن سراغ، یعنی دیدن اینو نتونستن، رفتن داستان جدید شروع کردن. I often say, they said to me the other day, one of your fellow journalists said, میگه من اغلب میگفتم، یه بارم یکی از همکارای روزنامه‌نگار شما گفتش who's the biggest problem, sir? Is it China? Could it be Russia? Could it be North Korea? No, I said the biggest problem is from within. یه از من پرسید بزرگترین مشکلی که وجود داره چیه؟ به نظر شما چینه؟ به نظر شما روسیه است؟ کره شمالیه؟ و من گفتم نه، بزرگترین مشکل داخلیه، مشکلی که از داخل کشوره. It's these sick, radical people. میگه آدم‌های مریض و تندرویی که وجود دارن From within, because we can handle, if we're smart, we can handle Russia, China. I did. میگه به خاطر اینکه اگر ما آدمای باهوشی باشیم ما میتونیم روسیه و چین و حالا کره شمالی رو هندل کنیم، یه جوری باشون کنار بیام. میگه هم کاری که من تونستم انجام بدم. I took in billions and billions, hundreds of billions of dollars from China. میگه من صدها میلیارد دلار از چین پول گرفتم. No other president took in anything. And هیچ رئیس جمهوری قبلا نتونست پولی از اینا بکنه. they respected me. Here's the same thing, you know. میگه اونا برای من احترام قائل بودن. این دقیقاً همون مسئله است. I told him you can't go into Taiwan. You can't do it. بهش گفتم تو نمیتونی بری سر وقت تایوان، نمیتونی. I won't tell you exactly what I said, but it was something that probably a lot of people wouldn't like if they heard it, but it was very tough. Don't. میگه من نمیتونم بگم دقیقاً بهش چی گفتم چون احتمال زیاد خیلی از مردم خوششون نمیاد اگر عین کلام رو بدونن، ولی میخوام بهتون بگم که چیز بسیار خفن و محکمی گفتم. Go into Taiwan. حالا مفهومش این بودش که نمیری به تایوان حمله کنی. If you do, we're going to have problems. Other than that, we're going to be great relationship. We're going to اگر بری مشکل شدیدی با هم برمیخوریم، اگر که نری ما میتونیم رابطه خیلی خوبی با هم داشته باشیم. have a great relationship. And he said to me when I said we're going to do something, if he goes in, no. میگه وقتی بهش گفتم که اگه بری حرکت میزنیم در مقابله، برگشت گفت نه. Oh, no, you wouldn't do it. I'll do that. I swear I'll do that. میگه برگشت گفت نه تو این کارو نمی‌کنی. بهش گفتم این کارو میکنم، قسم میخورم که این کارو میکنم. And he didn't believe me, but he believed me 10%. میگه اون کامل منو باور نکرد ولی 10% حداقل منو باور کرد. Same thing with Putin. I said I was going to do something really nasty. میگه همین اتفاق با پوتین افتاد. برگشتم گفتم که من یک کار، یعنی اگه حمله کنی کار خیلی وحشتناک انجام میدم. If he goes into Ukraine, he said, no, you're not going to do that. بهش گفتم اگه بری سراغ اوکراین، گفتش نه تو کاری نمی‌کنی. I said I will. بهش گفتم چرا میکنم. And he didn't believe me, but he believed me 10%. یا اونم کامل منو باور نکرد ولی حداقل 10% منو باور کرد. And the 10%, you never heard talk about going into Ukraine. میگه و با همین 10% شما هیچ موقع نشنیدید که اون بگی من میخوام برم به اوکراین حمله کنم. You never heard talk about going into Taiwan. هیچ موقع نشنیدید که چین بگی من میخوام به تایوان حمله کنم. Until I was no longer there. Now, what a mess the world is in. میگه تا وقتی که
من اونجا بودم همچین چیزی نشنیدید، ولی الان رو ببینید که وضعیت دنیا چه جوریه، چه بلبشویه که واقعا داره راست میگه. یعنی یه سری جنگ الان داریم، یه سری جنگ بالقوه داریم، هر لحظه ممکنه شروع شه. What a mess. بله، اینم بخش اول سخنرانی میگم. مصاحبه پرزیدنت ترامپ با تاکر کارلسون در فاکس نیوز بوده. امیدوارم که بخش یک رو فعلا علل حساب پسندیده باشید. اگر پسندیدید لطف کنید لایک بزنید، در فضای مجازی به اشتراک بگذارید. بازم تاکید میکنم این مصاحبه 3 یا 4 قسمت خواهد بود. اگر دوست دارید که قسمت بعدی هم در جریان قرار بگیرید، لطف کنید در کانال سابسکرایب کنید که برای شما نوتیفیکیشن بیاد. اون زنگوله رو بزنید، گزینه اول رو هم بزنید، قطعا از دستش نخواهید داد. اگرم احیانا جیمیل ادرس ندارید و یوتیوب رو با وی پی ان دارید میبینید شرایط جوریه که نمیتونید سابسکرایب کنید، آدرس کانال تلگرام و صفحه است میتونه نیوز سرهم، یا میتونید توییتر منو اد کنید یا فیسبوک هم اد کنید. به حال لینک ها رو تو این فضا قرار میدم، از اون طریق میتونید به جمع ما اضافه بشید. خوب و خوش و سلامت بشید تا وعده بعدی خبری. فعلا خدا نگهدار.